اگر فکر میکنید افراد مدیوم در کنار شما هستند یا اینکه خودتون مدیوم هستید و یا مشکوکید به این جریان که آیا مدیوم هستید یا نه، امروز برای شما یک ختم بسیار بسیار عالی در نظر گرفتم که انشالله این ختم رو انجام بدید فرکانستون بالاتر میره و اگر مدیوم باشید به بسیاری از درگاه ها دست پیدا میکنید و این حالت مدیومی و ارتباطی و واسطه‌ای برای شما قوی تر خواهد شد. با من در ادامه همراه باشید تا انتهای برنامه به دقت این ختم رو آموزش بگیرید که واقعا هدیه است گوهربار. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجای که هستید به دور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید. و عزیزان، بارهای بار یک مطلب رو تکرار کردم، اگر میخواهید در زندگیتون به درگاه های بزرگ انوار الهی برسید، به پدر مادر، به بزرگترهاتون احترام بگذارید. بارهای بار شاید در همین کانال در مورد مدیوم ها، افراد مدیوم، این مطالب زیاد صحبت کردم و به شما براتون اصطلاحا خطو میگذاشتم، در مورد مدیوم ها صحبت کردم. امروز بران شدم که ختمی برای شما قرار بدم که واقعا یک هدیه است. اگر بخواید با مناسبت عید پیش رو هم حساب بکنید، به عنوان یک هدیه خواهد بود که انشالله از اون استفاده بکنید برای اینکه فرکانستون بالاتر بره. درگاه ها رو اصطلاحاً با فرکانس بالاتری بتونید چیکار بکنید؟ به اصطلاح بتونید حالا بازگشایی نه، ارتباط بگیرید. ارتباط با درگاه ها حالا در سطوح مختلف بالاتر بره. میدونید این درگاه هرچی سطحش بالاتر باشه شما فرکانس بالاتری داشته باشید. خب قبل از این که من به اصطلاح ختم رو شروع بکنم، یک توضیح کوتاه میگم براتون از مدیوم و عزیزانی که دوست دارن در مورد مدیوم ها اطلاعات داشته باشن. در همین کانال دو برنامه گذاشتم که یکی در مورد شخصی که مدیوم که هست و اون رو بشناسید و یکی دیگه هم در مورد یکی دیگر از اعمال مدیومی. میتونید برید اون دو برنامه رو نگاه بکنید. عزیزان، من بارها هم توضیح دادم مدیوم ها واسطه ها هستند. شما در هر عالم یک سری درگاه های چی دارید؟ تبادل. مدیوم ها دقیقاً در مرکز این درگاه های تبادل هستند. واسطه اسمشون روشه دیگه، واسطه. مثل این میمونه که شما یه مثلا زن و شوهری با هم قهرن، البته این قیاس ملفارقه به دلیل اینکه جفت اون زن و شوهر در یک عالم هستن، ولی منظور یک نفری رو واسطه میگیرن که هم پیش مثلا شوهر آبرو داره و او قبولش داره، هم پیش زن و اون رو قبول داره، میره و این وسط باعث میشه که این کانکت برقرار بشه و این قهر تبدیل به آشتی بشه. مدیوم هم همچین چیزی هستن. در سطوح اونها رو به عنوان یک نقطه اتصال میشناسن و عرض میکنم در برنامه گذشته در موردش صحبت کردم که چگونه هست و چگونه این افراد به اصطلاح میشود گفت که خودشون رو بشناسن و نقاط شناختشون چه هست. در مورد اون صحبت کردم. میتونید برید از همین کانال به اصطلاح در مورد مدیوم ها برنامه رو پیدا بکنید و انشالله ببینید. خب بریم سراغ ختم. این ختم دوستان 21 روز زمانشه. این 21 روز از کی باید شروع بکنید؟ از ابتدای ماه قمری. من بارها گفتم در زمانی که ماه نو میشه، این ماهی که بالا سر هست، این ماه نو میشه، یعنی ماه کامل نیست دیگه، به این صورتی هست که الان مثل دقیقاً ماهی که ما میخوایم واردش بشیم که ماه الان اصطلاحاً رد شده ازش و زمانی که میخواد نو بشه ماه، میتونید به اون زمان در آسمان نگاه بکنید ماه رو. اول ماه که رسید میتونید ختم رو شروع بکنید. حالا ختم رو
از کی باید شروع بکنید؟ از چه روزی؟ یا روز یک شنبه یا روز پنجشنبه. من بارها گفتم عزیزان، از ماه و انرژی ماه کمک بگیرید. یعنی از انرژی ماه شما میتونید بزرگترین کمک رو بگیرید و از انرژیش استفاده بکنید برای اینکه چه کار بکنید؟ در امورتون قوتمند عمل بکنید، عملتون محکمتر بشه و اینها. برای همین از انرژی ماه، همونجور که جذر و مد میکنه، همونجور که آب رو بالا میاره و اینها، یعنی انرژی ماه تکمیله. هرچه ماه به سمت گرد شدن و بیضی شدن و اصطلاحاً میگن ایام البیض یا ایام شب 14، هرچه به اون سمت نورانیت پیش بره ماه قدرتمندتر میشه، هرچه به سمت انتهای ماه پیش بره ماه ضعیفتر میشه. پس شما باید در ابتدای ماه قمری در روز یک شنبه یا پنجشنبه این عمل رو شروع بکنید. زمانی که عمل رو میخواد شروع بکنید عزیزان، باید ترک جمالی یا حیوانی داشته باشید یا ترک حیوانی. حالا در مورد ترکا من قبلا صحبت کردم در کانال که ترک جمالی چه هست، ترک حیوانی چه هست، ترک جلالی چه هست. میتونید اون رو هم برید به انشالله ببینید و خب پس اون رو هم میتونید در کانال ببینید. حالا بریم سر مطلب اصلی. شما از زمانی که میخواید ختم رو شروع بکنید بهتر هست 3 روز قبلش ترک جمالیتون رو شروع بکنید. اگر که نتونستید به هر شرایطی، از خود زمان شروع باید ختم رو شروع بکنید. من بارهای بار تاکید کردم عزیزان، این رو بارهای بار گفتم، همیشه من دستوری رو میذارم بلا استثناء. برای اینکه موفق بشید این رو حتما هر دستوری بنده گذاشتم برای انجام بدید. صبح قبل از شروع غسل کنید عزیزان و نیت انجام دهید. حتما صبح قبل از شروعتون غسل و نیت رو انجام بدید. به دلیل اینکه اکثر دستوراتی که بنده میگذارم بعد از به اصطلاح نمازهاتون باید یک سری چیزها رو انجام بدید، پس یادتون نره که حتما قبل از نماز صبح غسل و نیتتون رو انجام بدید. خب تا اینجا رسیدیم. اگر که صلاح دونستید و این دونستید که این کانال براتون آموزنده هست و اطلاعاتی که در اینجا هست در اختیار بقیه عزیزانی که مشتاق علوم غریبه هستند هم قرار بگیره و هم حمایتی کرده باشید ما رو، سپاسگزار میشم که 2 یا چند حالا کامنت انگلیسی برای ما بگذارید و حتما گزینه لایک به این صورت هست رو بزنید یا پسندیدن نوشته شده و سپاسگزار میشم والا اگر صلاح تونستید کلیپ ها رو برای بقیه عزیزانی که در اطراف شما هستند و به علوم غریبه علاقمند هستند و سعی میکنن راه درست رو برن قرار بدید. عزیزانی هم که عضو کانال نشدن خوشحال میشیم که سابسکرایب بکنن کانال رو. حتما فقط این زنگوله کانال رو حتما بزنید و بگذارید روی همه، به دلیل اینکه اولین نفری باشید که زمانی که ما ویدیو آموزشی یا لایو های آموزشی گذاشتیم در جریان قرار بگیرید. عزیزانی هم که تمکن مالی در خارج دارن میتونن از طریق گزینه سوپر تانکس کانال رو حمایت بکنن. سپاسگزارم از حامیان عزیز کانال، شما دوستان گرامی. با لایک کردن و کامنت گذاشتن و شیر کلیپ ها کمک بزرگی میکنید به کانال. بالاخره کمترین وظیفه است که در قبال آموزش ها یک انسان به خودش اصطلاحاً ببینه و انجام بده. خب ادامه بدیم مبحث رو. پس تا اینجا متوجه شدید عزیزان، در حین اعمالتون مخصوصا اعمال شب میبایست لباس سفید داشته باشید. همیشه من بهتون گفتم در همه اعمالتون سعی بکنید لباس سفید داشته باشید. خانم ها هم میتونن از لباس سفید استفاده کنن، آقا هم فرقی نداره. برای این عمل عزیزان بهتر است اتاق مخصوص داشته باشید یا اتاق خاصی حالا تو خونه داشته باشید، خیلی خیلی بهتره. میریم سراغ اولین قسمت آموزش که بعد از نماز، یعنی نمازتون رو شما خوندید بعد از نماز. حالا عزیزانی هم که تو دین ادیانشون نمازهای خاص خودشون دارن میتونن بعد از همون نمازها، عزیزانی هم ندارن حالا میتونن در طی روز 3 مرتبه این چیزی که میگم رو انجام بدن. نمازتون رو خوندید
همونجا می نشینید و این چیزهایی رو که میگم انجام بدید. 21 مرتبه آیه نور رو میخونید به اضافه 21 مرتبه آیت الکرسی. آیت الکرسی بارها گفتم دیگه، آیت الکرسی یعنی یه آیه است، از الله لا اله الا هو الحی القیوم تا العلی العظیم، این میشه آیت الکرسی، از اون بالا تا این قسمت. 21 مرتبه آیه نور باید بخونید و 21 مرتبه آیت الکرسی. خب این رو زمانی که خوندید عزیزان بهتر هست به دو تا کف دستتون رو که به این صورت کف دستتون رو باز کردید به حالت دعا فوت بکنید اونجا و کف دستاتون رو از روی پیشونیتون بکشید تا روی سینه‌تون. فرقی نمیکنه که حالا آقا خانوم باشید، فرقی نمیکنه. این پس بعد از نمازاتون. حالا میرسیم به قسمت اصلی که نیمه شب هست. حالا شما مثلا از ساعت 9 یا 10 شب این عمل رو باید انجام بدید. فقط عزیزان من بهتون بگم این یادتون نره، هر محلی که شب اول و هر ساعتی که شب اول شروع کردی تا آخرین روز، همون ساعت رأس ساعت و همون محل باید این کار رو انجام بدید. یادتون نره عزیزان، نرید امشب مثلا ساعت 9 عمل رو انجام بدید فردا برید ساعت 10، عملتون به نتیجه نمیرسه. این که میگن ساعت مشخص بکنید علت داره، اما الان جاش نیست در مورد صحبت بکنم، حالا بعدن اگر بشه شاید در برنامه‌های آینده در مورد صحبت بکنم. بسیار خوب. حالا عزیزان گرامی رسیدم به ساعت 9 شب و میخوان عمل رو انجام بدن. حالا من فرض میکنم شما یه اتاق خاص دارید، نداشتیم اشکال نداره. عزیزان بهتره هنگامی که میخواید عمل رو انجام بدید بهتر از شمع استفاده بکنید. نداشتید هم اشکالی نداره. اگر داشتید حالا 1 شمع یا 3 شمع میذارید در جلوتون، حالا یا 1 شمع یا 3 شمع فرقی نداره عزیزان. منتها عمل نیاز، همیشه گفتم، به اسراف داره. در مورد اسراف در کانال برنامه دارم، برید نگاه بکنید. و همچنین تحسین، این عمل نیاز به تحسین داره، نیاز به اسراف و تحسین. در خود کانال در مورد اسراف و تحسین برنامه‌های زیادی گذاشتم. اسراف چه هست، چجوری باید انجام بدید، تحسین چه هست و چگونه باید انجام بدید، در کلیپ ها ببینید و برنامه مورد نظرش رو ببینید دیگه. من بعد از این دستوراتی که به صورت عمومی در کانال برای همگان گذاشتم، این دستور رو چیکار میکنید شما عزیزان؟ به اصطلاح با همین اسراف و تحسین ها انجام میدید، مگر اینکه خب در بسته راه میانبری که حالا به زودی انشالله در دسترس اون عزیزانی که بسته رو خرید کردن یا پیش خرید کرده بودن، اونجا اسراف و تحسین خاص خودش رو داره با توجه به اون دستوراتی که اونجا خاص اجازه داده شده. خب پس تا اینجا متوجه شدید. حالا زمانی که عزیزان شما وارد اون اتاق میشید یا حالا جایی که میخواد عمل رو انجام بدید، یک کاسه آب با خودتون ببرید، یک کاسه آب. شما بهتر هست یه مقداری مثلا شیرینی، حالا میتونید چند خرما، چند عدد خرما هم داشته باشید، نداشتید اشکال نداره، تونستید مثلا 3 کاسه شیر برنج، نداشتید بازم اشکال نداره، ولی آب رو حتما با خودتون داشته باشید. آب رو میذارید اینجا این قسمت و اعمال رو انجام بدید. بعد اینکه اول اسراف انجام دادید بعد تحسین رو انجام دادید، میرید سراغ عمل. همیشه گفتم 14 صلوات مخصوص ابتدا و انتهای عمل و همچنین 14 استغفار مخصوص. استغفار مخصوص چه هست؟ استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این می شود استغفار مخصوص. صلوات مخصوص هم این هست: اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. این میشه صلوات مخصوص. خب اینا رو که همیشه در هر عملی که انجام میدید این صلوات مخصوص و استغفار مخصوص رو بگید در ابتدا و انتهای عمل. بعد از اینکه این رو خوندید میرید سراغ چه عزیزان؟ سوره قاف. سوره قاف رو باز میکنید، شروع میکنید به خوندن. سوره قاف رو که خوندید به این
آیه که رسیدید فکشفنا عنک غطاءک فبصرک الیوم حدید، به این آیه که رسیدید 72 مرتبه این آیه رو هی تکرار میکنید، در این آب میدمید. قاف رو که خوندید کلا در آب بدمید، ولی این رو هم هر یک بار در آب بدمید. بعد از این که این رو دمیدید، سوره قافتون تموم شد، میریم سراغ مبحث بعدی، آیه و عنده مفاتح الغیب. آیه و عنده مفاتح الغیب رو هم 21 مرتبه باید بخوانید و در این آب بدمید. این رو هم یه بسم الله میگید و بقیش رو بدون بسم الله میخونید. بعد از این آیه مخصوص و کذالک نوری ابراهیم ولی یکون من الموقنین در انتهای آیه، این آیه رو هم 21 مرتبه دوباره در آب میدمید و میخونید. بعد از اینکه اینها رو خوندید عزیزان، میرسید به قسمت دیگر کار که انتهایی هست. دوباره در همین کاسه آب سوره یاسین، سوره یاسین رو میخونید، در آب میدمید. سوره یاسین 7 مبین داره. در هر مبینی که رسیدید عزیزان این دعایی که الان میگم رو میخونید. دعا اینه: اللهم یا علیم و یا خبیر، یا سمیع و یا بصیر، یا عالم بكل سر والخفیات، یا کاشف سر اکشف حجاب الغفلة عن عینی و عن قلبی حتی انظر الى العوالم الملکوتی و الروحانیات به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. در هر مبین که رسیدید این رو میخونید. بعد هم در انتهای این، قبل از اینکه ادامه سوره یاسین رو بخونید، به زبان حالا مادریتون، زبان پارسی هست، زبان هر زبانی که از ته دلتون میتونید دعا بکنید، خداوندا به حق سوره یاسین و به حق این آیات عظیم و به حق این دعا، آنچه که در سر و الخفیات هست بر من آشکار کن از آسمان ها و زمین ها. به نام خودتون رو میگید، نام خودتون و نام مادرتون رو ذکر میکنید. این میشود این دستور بسیار بسیار بی‌نظیر. این که تموم شد سوره یاسین که به انتها رسید، دوباره سر به سجده میگذارید و در سجده این رو میگید: یا علیم و یا خبیر، یا سمیع و یا بصیر، ایاک نعبد و ایاک نستعین. این رو هم 21 مرتبه در سجده میگید. بعد هم سر از سجده بلند میکنید و خواستید اتاق رو ترک میکنید، نخواستید در اتاق میخوابید. فقط عزیزان در این 21 روز شما باید حداقل 2 هسته از 3 هسته رو در این اتاق بخوابید، یعنی 14 شب باید در این اتاق بخوابید به خاطر انرژی متمرکز در اتاق. دیگه اگر نتونستید بخوابید حداقل 7 شب رو باید بخوابید. پس 14 شب رو حتما باید بخوابید. اگر نتونستید دیگه واقعا براتون شرایط نبود، 7 شب رو حتما در اونجا باید بخوابید. انشاءالله با امید خداوند متعال از شب 9 به بعد، برای بعضی ها ممکنه خیلی ها مدیوم های خاص باشن، از شب 2 3 مثلا حالتشون فرق بکنه، ولی برای اکثر عزیزان از شب 9 به بعد حضراتی در رؤیاتون تشریف میارن و اونجا حالا به شما میگن که ما برای شما این کار رو انجام میدیم، یا مثلا شما رو دیدتون رو باز میکنیم، یا هر چیزی، یا ممکنه دست بذارن روی چشمان شما بکشن پایین، یا ممکنه چیزی به شما هدیه بدن. دیگه اون بستگی داره به ظرف شما و اصطلاحاً حوصله مدیومی شما و اون چیزی که در چنتی شما و روح شما و تخمه روحی شما هست. عزیزان
دوستان کانال رو حمایت بکنید. از لایک کردن ایرانی ها دریغ میکنن، نمیدونم چرا، ولی به کسی که برای شما برنامه های میسازه که واقعا نایابه، لایک رو دریغ نکنید عزیزان. با لایک کردن به ما هم نشون میدید که زحمتی که ما میکشیم بی نتیجه نیست. گرچه در برنامه‌های خارجی حتی کسی بیاد شکلک هم در بیاره برای او لایک میذارن، ولی ایرانی ها نمیدونم چرا اینجوری هستیم. حسادت واقعا هست یا چه هست نمیدونم. واقعا کسانی که در علوم غریبه از یک لایک دریغ میکنن هنوز ظرفشون از حسادت و غرور و منیت خالی نشده و خودمون رو بالا ببریم و از این اخلاق بد تهی کنیم. براتون بهترین آرزوها رو دارم. برای بنده هم دعا بکنید. دعاتون میکنم انشالله که بهترین ها نصیبتون بشه. تا زمان لایو عزیزان، کانال لایو رو حتما که جدیدن آدرسش بر روی بالای تصویر مرتبا میاد و در دیسکریپشن ها هم آدرسش موجود هست، سابسکرایب بکنید تا انشالله لایف های پرسش پاسخ رو در اونجا بگذاریم. تا برنامه بعد و لایو بعدی، دادار پایدار یار و یاور شما.